سلام، من امیرحسینم و به پادکست دریم گیم شو خوش اومدید. یه پادکست تحلیلی که موضوع اصلیش روشن کردن این ماجرای ساخته شدن لاست آف اس ریمیک و کنسل شدن دیزگان که خب تو پادکست قبلی توضیح دادیم ازش. ولی خب امروز کاری که میخوام بکنیم این نیست که من بیام صحبت کنم، در واقع میخوام بریم با هم دیگه پادکست مین مکس رو نگاه کنیم. و خب چرا این پادکست مهمه؟ برای که این هفته خود جیشون شرایر میاد توی این پادکست و توضیحات بیشتری در رابطه با اون مقالهش میده، در رابطه با اینکه چه اتفاقاتی داره تو سونی میفته، اینکه حالا سونی داره میره به سمت فقط تمرکز کردن روی بازی‌های بلاکباستر و خب باز میکنه اون مقاله رو. و وقتی این کار انجام میده، من به شخص بعد از شنیدن اون پادکست به این نتیجه رسیدم که ما فکر کنم یه مقدار سریع سونی رو قضاوت کردیم. ماجرا اونجوری که خیلی از این وبسایت‌هایی که خب به هر حال منبع ما اونا بودن دیگه، که آره دو تا تیتر به ما میگفتن میخواد لاست آف اس ریمیک ساخته بشه، سونی یه سری رو اخراج کرده، یه سری استودیوها رو بسته و چیز کرده، دیزگان 2 هم ساخته نمیشه. ولی وقتی این پادکست رو میشنویم میبینیم که خب یه مقدار برای من حل شد واقعا و اعتراف کنم که یه جورایی حس کردم که گول این اینفلوئنسرها رو خوردیم. البته واقعیتشو بگم، کل این که یه دفعه این جیشون شرایر بزرگ شد، این قضیه گزارشش بیشتر به خاطر این بود که اتفاقای اشتباهات مدیریتی که هنوز پاورجای کردن، مثل اینکه توان نداشتن اینکه MLB شوی که ساختن، بازی که انحصار پلی‌استیشن بوده میاد رو ایکس باکس تا میاد رو گیم پس. ببین من کار ندارم چرا میاد رو گیم پس. تو یعنی دقیقاً به سوی دشمن میخوام بگم رقیبت عمل کردی کاملا و پشت کردی کاملا به اون فن بیس خودت که تو پلی استیشن داشتی. اون اشتباه خیلی بزرگ بوده. یعنی اینکه دثلوپ چپ و راست تأخیر میخوره بدون هیچ توضیحی، بازی که داشته براش تبلیغ میشده توی گیم اینفورمر و یه دفعه کنسلش میکنن. اونا اشتباهاتیه که تو بیزنس انجام بدن توی قراردادایی که بستن، اونا جای خودشه و همه اینا میاد به شایعه کوجیما میرسه، یه گروه دیگر عصبی میکنه مثل من و بعد جیشون شرایر که میاد اونو میگه ای بابا اینا دارن چی کار میکنن، همه چیزایی که ما دوست داریم دارن ازمون میگیرن، کارهایی که دوست نداریم انجام میدن، لاست آف اس ریمیک رو میسازن. اما میگم این پادکست ببینید متوجه میشید که یکم زود قضاوت کردیم شاید در اون مورد. بعد از اون اما قبل از که شروع کنیم یه توضیح بدم. خیلی بچه‌ها گفته بودن که آره اون روز توی نمایش رزیدنت ایول ویلج مارک سرنی عکس، یعنی یه مجسمه که پشت فیل اسپنسر بوده رو پشت سر خودش گذاشته بود از کوجیما استودیو. خب به خاطر اینه که جواب به فیل اسپنسر رو بده. حالا شاید همین بوده، ولی به نظر من چون خب مارک یعنی بچه‌ها تهیه کننده دث استرندینگ بوده و علت که من انقدر دوستش دارم همینه، اینکه این آدم بوده که ببینید اصلا اون تیم رو شما تصور کنید. من وقت اصلا قبل از که دث استرندینگ بیاد اسمایی که میشیدم میگفتم واو، گیلمو دل تورو اون طرف، خود کوجیما، آدمی که سالهاست توی صنعت گیم. بچه‌ها قیافش که نگاه می‌کنید یه آدم جوونیه. کوجیما 60 سالشه الان تقریبا دیگه و الان تقریبا 30 سال تو رده بالای چیز بوده، رده بالای بازی سازی بوده. مثلا وقتی نگاه میکنی به اولین بازیایی که مثلا اون بازی قدیمیش 30 سال پیش بازی مثل اسنچر ساخته که اسنچر بود درسته، بخاطر که یه بازی سایبرپانکه. و خب وقتی می نگاه میکنی چرا کوجیما رو تو سایبرپانک گذاشتن، به خاطر همون بازی بود دیگه. اون اولین بازی سایبرپانک داستان محور بودی که الان میبینیم مخت سود میکشه و اون کارگردان اون بازی بوده. یعنی از اون موقع یه آدمی بوده درجه بالا توی صنعت گیم، زیر بازیاش می‌نویسن هیدو کوجیما گیم. اوکی، بعد این آدم در کنارش یوجی شینکاوایی که همیشه توی متال گیر با هم دیگه کار کردن میاد ترکیب میشه با مارک سرنی که یک معمار پلی استیشن 4، دو بازی ساز با سابقه است. کلی بازیایی که همین ناتی داگ ازش اومده بیرون و اینا این تهیه کننده شون بوده، توشون نقش داشته، چون در واقع خب مارک سرنی سازنده این سخت افزارها بوده و کاملا میتونسته به اون تیم‌ها کمک کنه که بهترین از اون سخت افزار بکشن بیرون. بعد همه اینا ترکیب شد دث استرندینگ. من شک نداشتم اون بازی که من دوست خواهم داشت، کار ندارم خیلی خوشون نمیاد یا هر چیزی، اون بازی از هر بعدی تو ذهن من یه شاهکار به تمام معنی است، همه ابعادش. خب و این تیم برای که دورش بوده و خب کوجیما با مارک سرنی دوستن. ببین بچا آدمای مدیرای سونی همشون ژاپنی بلدن، همشون تو ژاپن زندگی کردن. مارک سرنی کامل ژاپنیش فوله و با کوجیما رابطش کاملا نزدیک و دوستن با هم دیگه. و حالا اینکه
من خیلی نگران بودم، گفتم این که کوجیما اینا که باهاشون دوست بوده سالیان سال، بیش از 20 سال باهاشون دوست بوده، باهاشون کار کرده و باهاشون ژاپنی حرف زده و یعنی فرهنگشون رو میشناسه، نه که فقط ژاپنی حرف بزنن، فرهنگ میدونه، اونا فرهنگشو درک میکنن و با هم دیگه آشنایی دارن، راحت تر تا اینکه حالا یه فیل اسپنسر یا آرون گرینبرگی که فقط پول دستش این ور اون ور داره میره دیگه. اونا که با ژاپنیا خیلی چیز نداشتن، اصلا ایکس باکس تو ژاپن اصلا جایگاهی نداره. اوکی اگه کوجیما اونا رو ول کرده و اومد داره با مایکروسافت کار میکنه، اینجا فاجعه اتفاق افتاد تو سونی و حالا هنوزم که هنوز چیزی تعیین نشده. بعد اون که یارو میگفت آره به زودی اعلام میشه، خب کو اعلام نشده هنوز که. به هر حال این نشون یعنی میگم نگرانی من از اون قضیه همین بود که یعنی اگر اون اتفاق بیفته خیلی اتفاق فاجعه که تو سونی اتفاق افتاده. یارو نمیفهمه کوجیما اعتبارش مهمه نه فروش بازیاش. حالا به هر حال امیدوارم حالا منظورش جوابمون بوده یا هر چیزی، امیدوارم کوجیما بازی بعدیشو بسازه و هر جایی باشه ما بتونیم بازیش کنیم و لذتشو ببریم. و بریم حالا این پادکست رو ببینیم. پادکست کوتاهی نخواهد بود. میگم اگه خودتون انگلیسیتون خوبه برید تو پادکست مکس آخرین پادکستشون رو گوش کنید و چیز کنید. اینجا دیگه ما می‌خوایم ترجمه کنیم و در حینش تحلیل کنیم، طول می‌کشه. ولی اگه دوست داشتید حتما لایک بزنید و ویدیو رو این صفحه رمیک گیم شو هم سابسکرایب کنید که تعدادمون بیشتر بشه و روز به روز خفن‌تر و بهتر بشیم. بریم ببینیم مکس و آقای جیشون شرایر چه گفتند. خب بچه‌ها بریم پادکست رو با هم دیگه نگاه کنیم. قبل از اینکه شروع کنم توضیح بدم، این بن هانسن مدیر قبلی گیم اینفورمر 10 سال تو گیم اینفورمر بوده، کلی به استودیوها مختلف رفته و اون کاور استوری مال دیزگان هم خودش رفته. این جف مارک فاواس این هم همراهش بوده توی اون کاور استوری و خب یه دیدی از اون استودیو بند استودیو دارن. این جیشون شرایره و این هم خب یکی از آدمایی که تو این مکس خیلی گذشته روزنامه‌نگار داره. ولی خب به هر حال ما بحثمون روی ستاست که ببینیم چی میخوان بگن. بریم شروع می‌کنیم. Sorry to say. Okay. Okay, so this is a fascinating story. خب تو یه مقاله که مقاله خیلی خوب نوشتی در رابطه با لاست آف اس. گزارش تو در رابطه گزارش که تو هفته پیش نوشته بودی و کلی هدلاین درست کردی و خب کلی حرف و حدیث راه افتاد در رابطه اینکه آره لاست آف اس ریمیک داره ساخته میشه اینا و آیا ما واقعا نیاز داریم بهش و اینا و حالا حرف میزنیم. Hey, I know that's kind of the takeaway headline, but like really the story is so much deeper than that. In your own words, Mr. Schreier, what would you say your story at Bloomberg? میگه خب در ادامهش ما دیدیم که تو آقای شرایر توضیح دادی که در رابطه با این صحبت کردی که یه توییت زدی که خیلی‌ها دارن برداشتی که از این استوری میکنن خیلی سطحیه، اینکه فقط لاست آف اس ریمیک داره ساخته میشه و دیزگان کنسل شده، ولی این گزارش که من دیدم خیلی عمیق‌تره. حالا خودت با زبان خودت برامون بازش کن. Yeah, I mean, first of all, I'm surprised that it got. I was a little surprised at how much attention it got. Like all the. میگم اولش اینکه من خیلی خودم سورپرایز شدم که اینقدر بزرگ شد این مقاله‌ای که من گذاشته بودم. چون من این مقاله خودم رو خیلی چیز عجیب منفی چیزی نمیدیدم خودم، بیشتر یه گزارشی بود، یه چیزی که مشخص بود این جهت سونی داره میره این ور اصلا از نوع کاری که داره انجام میده. مثلا تصمیمات بیزنسی سونی توی چند سال اخیر رو بهتون نشون بدم و اگر اون مقاله که من نوشتم اون رو بخونید و اینکه کارهایی که تو سونی اتفاق افتاده، مثلا استودیوی وی جی اس سی که یه استودیوی ساپورتی بوده، حمایتی بوده توی سونی، مثلا اونو بستن و اینجور چیزا، کارهایی که با اونا کردن. من خواستم یه دید درونی از این بیزنس سیستم جهت‌دهی بیزنسی جدید سونی بهتون نشون بدم. حالا بذارید یکم از ذره بینو بیاریم عقب و از عقب به کل این مقاله من براتون صحبت کنم. Sum up the story. So the story is it's about Sony داستان در رابطه با اینه که on top with the PS4 and now the PS5 Sony has shown risk aversion that I don't think they had as much of in the past. که خب همونجوری که ما توی دوران پلی استیشن 4 و الان پلی استیشن 5 داریم می‌بینیم، سونی انگار یه جورایی داره ریسک اورژن میشه، یعنی از ریسک کردن ریسک نمیکنه خیلی، که من باش مخالفم، ولی بذار ادامه بده. یعنی چی ریسک میکنه؟ دث استرندینگ دیگه ریسک بالاتر از اون. PlayStation has become a larger and larger part of their business. People out. میگم و مثلا وقتی نگاه میکنه به این قضیه، توضیح من برای اینکه اونا رو سیاستشون عوض شه اینه که میبینید آره سونی توی پلی استیشن و پلی استیشن 5 میاد روی بازی‌های بزرگی مثل گاد آف وار، لاست آف اس و اینجور چیزا، یا بازیایی که خود ناتی داگ به طور خاص میسازه چیز میکنه، تمرکز میکنه. از اون طرف یه سری استودیوهای کوچیک‌ترش که خب اونا خیلی ریسکا رو تو اونجا انجام میداده، مثل همین استودیو ژاپنی که خب خودشون میگن ری اورگانایزش کردن، یعنی تیم اسوبی رو گذاشتن اونجا، ولی خب
مخلص کلام اینه که اونا رو چیز کردن دیگه، اونا رو یا بیرونشون کردن یا تعدیل نیروشون کردن به هر حال. و خب همه اینا نشون میده که سونی کل تخم مرغاش داره میذاره تو سبد بازیای بلاکباستر. این تیتر اون استوری که رفته بوده who had worked on a lot of like games that aren't big global hits the way مثلا ژاپن استودیو خیلی بازی گنده مثل لاست اف اس اینا نبوده. And then some of the stuff that I was newly reporting was about Sony Bend, which is the studio that made Days and how they were not able to get a sequel off the ground, and for a while they feared becoming a Naughty Dog support studio. و خب بعد در ادامه اون قضیه استودیو ژاپن یه سری گزارشات جدیدی که به من رسید در رابطه با بند استودیو، اینکه خب اونا خواستن دیزگان 2 رو درست کنن، ساپورتی از طرف سونی دریافت نکردن و خب بعد نگران بودن از اینکه قراره به جای اینکه خودشون یه استودیو مستقل باشن تبدیل بشن به یه استودیو حمایتی فقط از ناتی داگ، یعنی تو پروژه‌های بزرگ ناتی داگ بیان اون گوشه‌ها بهشون کمک کنن، به جای اینکه اینایی که حالا خودشون یه بازی برای خودشون خلق کردن دیگه استودیو مستقل بشن و کار خودشون رو انجام بدن. VASG, which is this little known service group that is actually a couple hundred people. Nobody's ever heard of it. They work on pretty much every Sony game and a lot of non-Sony games too. و خب یه بخش دیگه از این خبر من این بود در رابطه با تیم کوچیکی به اسم VASG، یه چیزی میگه حالا من نمیدونم دقیقاً چی میگه، یه کلمه مخففیه، تیم ساپورتی بوده که توی تمام پروژه‌های بازی‌های سونی بهشون کمک می‌کرده. مثلا چه می‌دونم یه گروه بوده از انیماتورها، برنامه‌نویسا و اینا که وقتی تیم‌های بزرگ سونی مثل ناتی داگ و سانتا مونیکا کم می‌آوردن وقت برای اینکه بازی رو بیارن، این تیم وارد می‌شده و بهشون توی اون کارهایی که حالا خیلی هم بحث خلاقیت نبوده، بیشتر بحث این بوده که انجام بشه اون کارا، انیمیت بشه، برنامه‌نویسی انجام بشه، تیم اینجوری بود کمکی بوده و خب اون تیم رو هم گذاشتش کنار و حمایتش نکرده. اینم یه بخش دیگه از گزارشش بوده. Doing art and animation, they're essentially like an outsourcing چیزای so what they wanted to do in 2018 was start their own studio, and it actually made some headlines as a rumor because I think there were some like tweets about it or something. Somehow word got out. و خب همین استودیو کوچیک چیزی حمایتی خب یه روز پیش خودشون تصمیم میگیرن که آقا خب ما درست همش ساپورتیم ولی ما انقدر الان تو پروژه‌های بزرگی چه می‌دونم مثل گاد آف وار، لاست آف اس اینا رفتیم کمک کردیم، یه تجربه کسب کردیم که الان شاید وقت باشه خودمون تولید کنیم و یه گروه کوچیکی میشه و ما هیچ چیزی ازش نمیدونیم. میگه هیچ چیزی هیچ کس نمیدونه، فقط شایعاتی میاد که آره سونی یه استودیویی توی سن دیگو داره، نه اون استودیو سن دیگو که مثلا MLB شو میسازه، نه یه استودیو کوچیکی تو سن دیگو اونجا داره یه سری کارهای میکنه، داره رو ریمیک آنچارتد کار میکنه، یه کارهایی داره میکنه. And everybody thought, oh my god, Sony's starting the secret studio, they're making a new Uncharted game. آره و خب همه گفتن اوه خدای من سونی استودیو مخفی درست کرده که داره روی آنچارتد جدید کار میکنه. Turns out the studio was not ever making a new Uncharted game. It was always very خب حالا مشخص شده never really could get off the ground. Pitched a Last of Us 1 remake. و حالا معلوم شده که اصلا آنچارتدی در کار نبوده، آنچارتد ریمیک یا اصلا کلا آنچارتد جدیدی در واقع استودیو خیلی کوچیک‌تری بوده نسبت به اون چیزی که ما فکر می‌کردیم 30-40 نفر بودن و خب پروژه‌ای که اونا به سونی پیچ کرده بودن، پیچ یعنی اینکه یه خلاصه گفتن که می‌خوایم چیکار کنیم، لاست آف اس ریمیک بوده. ما یه تیم کوچیک هستیم، خب آقا ما لاست آف اس ریمیک رو براتون انجام میدیم به جایی که مثلا بریم آنچارتد بعدی رو بسازیم. Because they saw remakes as a way to get approval from risk-averse Sony. و خب چون این تیم کوچک پیش خودش فرض کرده بود که اگر ما بخوایم پروژه خودمون رو داشته باشیم به جای تیم ساپورتی، بهتره این که به سونی که این میگه، حالا میگه یه سونی که ریسک اورس شده، یعنی سونی که دیگه ریسک نمیخواد بکنه به خاطر مدیریت جدیدش، برای که بتونیم اون رو رازش کنیم بیایم بگیم آقا ما میخوایم ریمیک کنیم لاست آف اس، چون لاست آف اس قطعا فروش میکنه و ریسک خاصی نداره، فقط کافیه ما همون موتوری رو که توی لاست آف اس 2 ساخته شده و خودمون روش کار کردیم و به تیم ناتی داگ کمک کردیم که لاست آف اس 2 رو ریمیک، یعنی لاست آف اس 2 رو بسازه و تکمیلش کنه، بلدیم با این کار کنیم دیگه، بیایم لاست آف اس یکو توی این پیاده سازی کنیم و اینو بسازیم. سونی هم ریسکی نمیبینه تو این قضیه و ما یه فرصت میدیم که بازی خودمون رو داشته باشیم. Try to make that happen. Put together a vertical slice over the next year or so. It seemed to be going well. By all accounts, the vertical slice was pretty cool. But then they still found that they couldn't get budget. There was a big و خب توی همین دوران هم بوده که اینا داشتن روش کار می‌کردن و یه نسخه اولیه هم از بازی درست کرده بودن و به سونی نشون همه چی خوب پیش می‌رفته و خب یه دفعه وسط این پروژه‌ای که اینا داشتن روی این کار می‌کردن تو این درگیری‌ها بوده که میگه یه دفعه لاست آف اس 2 هم تأخیر میخوره به خاطر چیز، بعد اینا باید برن کمک کنن به اونا. سونی هم دیگه به این پروژه لاست آف اس ریمیک اینا هیچ چیزی نمیده، یعنی
به قولن بهشون سرمایه نمیده که بتونن پروژه رو ببرن جلو و عملا اون انگار استاپ میشه و اینا ادو میشن تیم ساپورت برای لاست اف اس، برای ناتی داگ. 2020 this is also internally, no, I don't think it was public at all that the game was the Last of Us 2 was originally planned for 2019 and so that led. خب یه نکته خیلی مهمیه این که میگه مثلا یکی از چیزایی که شاید خیلی نمیدونن اینه که لاست اف اس اصلا قرار بود سال 2019 بیاد نه سال 2020 قبلی و خب تأخیرایی که میخوره باعث میشه، یعنی لاست اف اس قبل از اینکه اصلا تاریخ انتشار بگیره یه بار تأخیر خورده بود داخلی از 2019 مدت به 2020 تو فوریه 2020 دوباره تأخیر میخوره میفته برای همین امسال چی بود که بود همین 6 7 ماه پیش. All of those people are most of that team, the VASG team, getting pulled on to help out with Last of Us 2. خب خیلی از این افراد تیم که تأخیر میخوره لاست اف اس میرن کمک کنن. And hey, they made the original Last of Us, so let's have them all work on Last of Us 1. And it should be noted that there were always some people from Naughty Dog working on the Last of Us 1 remake. This was not like an unsanctioned project. This was always approved. Okay. Like Naughty Dog was fine with it. There were programmers at Naughty Dog working because there's some. خب وقتی که این اتفاق میفته دیگه سونی یه دفعه اونجا میگه اصلا حالا که دیگه لاست اف اس 2 تمام شده خود ناتی داگی که خالق لاست اف اس بیاد روی کار. البته اینجوری نبود که اون تیمی که اونجا بوده خودش برای خودش رو لاست اف اس کار می‌کرد. در واقع یه سری از برنامه‌نویس‌ها و آدمای گنده ناتی داگ روی بازی خودشون که لاست اف اس باشه و حالا داشته ریمیک میشه توسط این تیم کوچیک نظارت رو داشتن. Some things, because I'm writing for a Bloomberg audience, there's some things that I can't get into the nitty-gritty granular stuff on since we're trying to target a mainstream audience. خب میگه بعد من خیلی نمیتونم وارد جزئیات بشم توی این گزارشاتم چون من دارم برای بلومبرگ می‌نویسم یه بنگاه خبری که بیشتر سیاسی و اقتصادی و اصلا ربطی به بیشتر اقتصادیه بلومبرگ ربطی خیلی به دنیای باز نداره نمیتونم خیلی عمیق شم ولی حالا اینجا که مال ما گیمراست داره عمیق میشه روش. There were always Naughty Dog programmers like helping them out with the engine because it's the Last of Us 2 engine that they were working on which is the technology. و خب بازی رو داشتن روی موتور لاست اف اس 2 درست می‌کردن. و خب در این حین هم سونی هم البته موافق این قضیه نبوده خیلی چون گفته مثل که هزینه بالاست هزینه ساخت لاست اف اس ریمیک که اونا گفتن خب ما داریم روی موتور لاست اف اس 2 درستش می‌کنیم طبیعتاً تکنولوژی بالاتری برنامه‌نویسی بیشتری میخواد که این وسط خب ناتی داگ هم وارد شده بهشون کمک می‌کرده. علتی که اصلا هرمان هولست که خب رئیس جدید استودیوی سونی یه مقدار ایراد داشته روی این بازی لاست اف اس ریمیک و اینا اینه که میگفته هزینه مقدار داره زیاد میشه این ریمیک هایی که ما ساختیم انقدر هزینه داشته که اینا توضیحشون بوده که خب این تکنولوژیش بالاتره این بازی خیلی پیچیده‌تری و اینا راست هم میگفته. Can I pause you for a second? Do you know were they intending on keeping the original like performances and just updating all the tech around that or is this going to be re-recording and no حالا میگه یه سوالش پرسید میگه آیا میدونی که موقعی داشتن لاست اف اس ریمیک درست میکردن آیا میخواستن کامل بازسازیش کنن یا نه فقط یه پوسته لاست اف اس 2 رو بکشن روی لاست اف اس 1 این که مثلا این که میگه وقتی اینجوری میگن این که مثلا صداگذاری‌های جدید انجام بشه مثلا چون خب سیستم تکنولوژی انیمیشنی که تو پارت 2 به کار رفته چه میدونم چندین قرن از اون چیزی که تو لاست اف اس 1 استفاده شده بود جلوتره. آیا لازم بود مثلا چه میدونم اون بازیگرایی که تو 2 بودن دوباره برن بازسازی کنن لیپ سینکینگ کنن اینجور چیزا جوابشو بشنویم آیا لازم بود همچین کاری رو کردن یا نه؟ No, I don't think they were planning on redoing performances. Okay. The idea was Last of Us 2 has all these advancements in graphical technology and in gameplay, right? Yeah. There's a lot of stuff you can do in Last of Us 2, like breaking windows, or like different cover systems. And the idea was, here we released Last of Us Part 2. Why don't we re-release Last of Us? Maybe call it Part 1 or whatever, and like do a whole package of the two games. So میگه نه اینجور چیزی نبوده. میگن که بخوان دوباره چیزا رو مثلا اون انیمیشن ها رو ضبط کنن. چون بیشتر در زمینه گیم پلی بوده و اون ظاهر قضیه و یه سری کارهایی که تو لاست اف اس 2 میشه که تو یک انجام میشه. مثلا تو لاست اف اس 1 شما میتونید جا خالی بدید، لاست اف اس پارت 2 شما میتونید جا خالی بده، چه میدونم از شیشه ها بپره داخل و اینجور چیزا، یعنی خیلی محیطش زنده تر و اینجوری هوش مصنوعی بالاتر و اینا. میگه بیشتر هدف این بوده که بیارن بروزش کنن و احتمالاً مثلا یه لاست اف اس ریمیک پارت 1 بسازن و بعد یه کل اینو بکنن توی پکیج. همون چیزی که منم پیش بینی کرده بودم این که به عنوان یک اثر کامل بشه لاست اف اس 1 بعد اون لفت بیهایندش رو بهش اضافه کنن یه جوری، یعنی یه دیرکتور کات مثل اسنایدر کات اصلا اومده از چیزا، یه اسنایدر کات از لاست اف اس انگار درست کنن. این که یه بخش لاست اف اس شروع شه حالا مثلا با اون لفت بیهایند بعد
برسه به این، بعد برسه به لاست آف اس پارت 2 و یه پکیج کامل بشه. اون وسط هم مثلا فکشن ها و اینا باشه، بخش آنلاینش. It's like the one complete story. You can buy that on your PS5. یه داستان کامل که شما بتونید روی پلی‌استیشن 5 تون بازی کنید و یه داستان یه تیکه بشه. I'm sure there's still decisions being made because it's still in development at Naughty Dog now. But to conclude that kind of the story. و من نمیدونم آیا میخوان چیزی به داستانش اضافه کنن یا نه، ولی میدونم که هنوز دارن روش کار میکنن. الان در حال کارن روش. Essentially Naughty Dog had a bunch of people who had no work to do after Last of Us 2 was completed. این نکته مهمیه. And so the thought was, okay, let's move them all over to work on the remake. ببین الان مثلا این چیزی که هیچ کدوم از این نامردایی که این گزارش گفته بودن نگفته بودن این بود که خب کار روی پروژه لاست آف اس پارت 2 تموم شده بوده و تیم لاست آف اس پارت 2 خب هیچ کاری نداشته انجام بده. گفتن خیلی خب پس اون تیم کوچولوه رو میاریم ترکیبشون میکنیم با همین تیم بزرگه که تیم ناتی داگ، تیم اصلی، و میدیم بازی خودشون ریمیک کنن. But here's where you get into like kind of messiness and the messiness of human nature, which is that even though VASG's team is ostensibly in charge, you have a bunch of people from Naughty Dog coming on. They worked in the original game. They're going to have a lot more clout. They have a lot more people now. They're totally outnumbering the smaller VASG group. The VASG group is used to being support for other teams. So like how much say do they really have in meetings? و خب حالا مشکل کجا پیش میاد؟ مشکل اونجا تا الان که مشکل نبوده دیگه. تیم ناتی داگ بیکار بوده، خب بهش یه کاری بدیم انجام بده. این که نمیشه همتون بیکار بشینن. ولی نکته اونجا پیش میاد که میگه طبیعت بشریت اینه که شما نگاه کنید اون تیم ساپورتی خب اون تیمی بوده که این پروژه رو پیچ کرده بوده برای سونی و ایدهشو گفته بوده آره ما می‌خوایم اینو بسازیم و روش داشته کار می‌کرده. حالا یه دفعه اون تیم سونی میگه بیا برو بشین پیش اون کسایی که این بازی رو خلق کردن. طبیعتاً اینا زیر دست و پای اون آدمای بزرگی که تو ناتی داگ هستن گم میشن دیگه و عملاً اینا اون آرزویی که داشتن، یعنی اینکه یه استودیویی بشن که بازی خودشون ساختن، یا مثلا چه میدونم مثلا اون پایین بنویسه آره تیم دبلیو نمیدونم چی VSSG مثلا اسمی که حالا بعدا براش انتخاب کنن تیم خودشون بشن، از اونا گرفته میشه و دوباره میشن تبدیل به همون استودیوی ساپورت ناتی داگ. چون به قولم میگه کلاودی یا ابری که اون کله گنده‌های ناتی داگ ایجاد میکنن طبیعتا خیلی بزرگتر از تیم کوچیک ساپورتیه دیگه. یه اسم نیل دراکمن به اندازه همه اونا میتونه صدا بیشتر تولید کنه. And then you get into the situation where essentially like the game has moved into Naughty Dog's budget and it has essentially become a Naughty Dog game. و خب بعد میرسیم به اونجایی که اصلا بازی میشه یک بازی ناتی داگ و بودجهش هم میشه با زیر مجموعه از بودجه استودیو ناتی داگ، میشه یه بازی ناتی داگ دیگه، یعنی زیرش میخوره ناتی داگ گیم. I don't know how they'll announce it, like if they'll say this is co-led with these two teams or if they'll just say it's a Naughty Dog game, but it is essentially like a game that a lot of strong-minded directorial people at Naughty Dog are working on. و خب الان مثلا این نکته خیلی جالبی که الان داره میگه اینه که همون چیزی گفتم این که خب معلوم نیست حالا وقت بازی بخواد منتشر بشه چه اتفاقی مثلا چی می‌نویسن با همکاری اون استودیو یا نه کلا می‌نویسن ناتی داگ گیم. ولی خب چیزی که مشخصه اینه که الان کله گنده‌های ناتی داگ اومدن روی این پروژه دارن کار میکنن و خب طبیعتاً کل نظردهی‌ها اونا رو ادا اینا انجام میدن و ادا اونا میشن تیم ساپورت. بیشتر داره میگه که یعنی اون تیم زورش گرفته از این قضیه. قابل درکه یه جورایی به هر حال. And that led to a lot of people at the VSG team leaving the company. و این باعث شد که خیلی از اون آدمای VSG که اون استودیو کوچیکه بوده اونا جدا بشن، با این قضیه ناراحت باشن چون می‌خواستن خود نشون بدن. به هر حال saying, you know what, we tried to do this thing, we tried to get a new studio off the ground, didn't happen, we're out. ما سعیمون کردیم یه استودیو جدید بسازیم ولی خب نشد و این بیگ پیکچرش این بود، یعنی کل مخلص کلام این اتفاقایی بوده که افتاده بوده. My gut reaction is, you know, it's like, do we really need the Last of Us remake? Which I think a lot of people are asking. But I mean, خب اولین چیزی که من واکنشش دادم بهش این بود که آیا اصلا ما به Last of Us 1 ریمیک نیاز داریم یا نه؟ by the time it comes out, it'll be 10 years plus or so since the Last of Us came out. It's not unrealistic, but it's just such a bummer to think of Naughty Dog talent being used to remake The Last of Us. میگه ولی خب این حسی که ما الان داریم واکنشش میدیم به خاطر اینه که فکر کنیم الان همین فردا قرار ریمیک بیاد، ریمیک یک، در حالی که احتمالاً اون موقعی که بیاد که مثلا 3 سال دیگه باشه، الان این پروژه تازه شروع شده دیگه، چه میدونم 1 سال شروع شده، حداقل 3 سال اینجوری طول میکشه دیگه، یعنی موقعی که بیاد خیلی گذشته ازش و ما این حسی که مثلا با لاست آف اس پارت 2 داشتیم و دلمون براش تنگ شده، احتمالاً می‌خوایم یه دور دیگه بازیش کنیم و بعد یه دفعه پکیج کامل ازش بیاد، احتمالاً حسش هست دیگه. الان ما همین با 6 7 ماه پیش لاست آف اس پارت 2 بازی کردیم، هنوز حسش تو وجودمون هست، هنوز بهش فکر می‌کنیم بغضمون میگیره. میدونی
میگه ولی خب از اون برم وقتی به این فکر کنم که اون استعدادهای بزرگی که توی ناتی هستن بخوان چیز کنن به جای که برن رو بازی براشون کار کنن بیان ول کنن بیان بشینن مثلا لاست اف اس پارت 1 رو ریمیک کنن یه مقدار عجیب به نظر میاد. جوابشو بشنویم. Like if it's that other but what else studio. are they gonna do right now? Like they have their so that's the thing. Okay, ولی میگه خب اگه اون کارو نکنن ریمیک نکنن چیکار بکنن پس به این نگاه کنید که بیکار میمونن هیچ چیزی ندارن مگر اینکه بخوان روی پروژه بزرگ دیگه کار کنن دیگه. حالا توضیح میده براتون. I wish I'd included this in the story. Again, I'm limited in what I can the details I can actually include these days. میگه کاش این بخشش هم توی اون چیزام نوشته بودم ولی خب من محدودم برای اینکه توضیح بدم برای اینکه خب میگم مخاطب بلومبرگ دنبال این چیزای خیلی ریز نیست نمیتونه اصلا قابلیت درکش کنه که به نظر من بهونه خوبی نیست. تو وقتی دیگه به هر حال یه چنین چیزی رو می‌نویسی داری برای مخاطب گیمینگ بلومبرگ می‌نویسی. حالا اونایی که چیزن که خیلی توجه نمی‌کنن برای من نباید پشت این قضیه هم خیلی قایم بشی که حالا چون دارم برای بلومبرگ می‌نویسم باید یه سری از جزئیات به این مهمی که الان یه نور جدیدی میتابونه و می‌بینه که ما قضاوت زیادی کرده بودیم کاش اینا هم نوشته بود توش. Maybe I should say this on Twitter or something but like if you're a bunch of people at Naughty Dog, you finish Last of Us 2, Neil Druckmann and some other writers or creative people go off in a room somewhere and they say, what do we want to make next? Let's figure it out. So you have hundreds of people at the studio who don't have a lot to work on. There's this multiplayer thing that they're doing. Maybe that, I don't know, like what's... میگه خب حالا بیاین فرض کنیم الان ما توی ناتی داگ هستیم لاست اف اس 2 اومده تموم شده حالا کله گنده‌های ناتی داگ مثل نیل دراکمن و اینا که تصمیم گیری میکنن جهت‌دهی میکنن اونجا تو اتاقاشون دارن بررسی میکنن که ببینن پروژه بزرگی بعد چی باشه. این وری استودیویی با اون همه کارمند هیچ کاری انجام نمیده. درسته یه بخششون دارن روی بخش آنلاین 2 کار میکنن فکشن رو کار میکنن ولی خب یه گروهی هستن هیچ کاری ندارن برای انجام بدن. stage that is in but I doubt it needs everybody. But hang on, just to stop you real quick, I'll let you continue your thought. But with that multiplayer thing, I mean that's just the Last of Us multiplayer chunk. It's going to be standalone, right? و خب یه از استاپش که گفت در رابطه با این بخش لاست اف اس که گفتی آیا اون فقط یه بازی جداست یا نه قراره بیاد تو همین پکیجه اون یه چیز جداگانه میخواد بیاد یا پکیجه؟ Yeah, I think so. I don't know if آره it's something else or something more elaborate. But yes, it's a standalone multiplayer thing. آره نمیدونم اون یه مولتی پلییر استند الونه یعنی مثلا تنها میاد مثل همین چی بود خدا گوست آف سوشیما لجند بود که یه چیز جدا اومد احتمالاً داره رایگان باشه حالا بستگی داره. I believe at one point they were thinking about DLC, but I don't think that happened. I don't know. Don't hold me to that. اسم میکنم یه چیزایی شنیدم می‌خواستن DLC برای لاست اف اس بدن ولی خب بعد مثل که کنسل شده مثل همون چیز مثلا لفت بیهایند بود توی یکش که بعد بیخیالش شدن. I don't know. Sure. But they have a bunch of people who needed work and so it was like یه سری آدمایی بودن که بیکار بودن. Okay, let's put them on. بیکار برای من used to working with the PS5 which they hadn't done before. And yeah, let's make this happen. ببین چقدر توضیح خوبی داد و چقدر حسو بهتر میکنه اینکه آره آقا ما یه تیمی داریم که اونجا خب رو پلی استیشن 5 کار نکردن اونا روی لاست اف اس پارت 2 برای پلی استیشن 4 کار کردن بنابراین بیایم یه دونه پروژه سبکی مثل لاست اف اس پارت 1 رو بهشون بدیم که اونا یاد بگیرن اول این چجور یعنی دیگه درگیر بخش خلق بازی نشن. شما ریمیک که دیگه نیازی به بشینی خلق کنی چیزی رو بری داستان فکر کنی خب خط داستانی کجا بره چه میدونم طراحی مراحل چه جوری باشه اینا همه چیز دیگه آماده است شما فقط باید رو بخش تکنیکال کار کنی. بنابراین یه تیمی ما داریم که تا رو پلی‌استیشن 5 کار نکرده میاد لاست اف اس پارت 1 ریمیک بهش میدیم تجربه پیدا کنه در کار کردن با این سخت افزار. خیلی این دید ما رو به اون موضوع عوض میکنه که یه چیز مثبت میشه. آره یه تیمی داره آموزش میده که چجوری با این کار کنه. Makes sense. And so like it's something for people to do for the next year or so while the other things are in pre-production and whatever like their creative leads whatever Neil Druckmann wants to do next then they can bring more. و خب اینا در حینی که اینا دارن با این سخت افزار جدید آشنا میشن اونور بخش کریتیوشون خلاقیتشون مثل نیل دراکمن اینا اونا دارن روی پروژه‌های گنده بعدی کار میکنن اینکه چی می‌خوایم بسازیم چه داستانی باشه چه گیم پلی و اینا شخصیت پردازی‌ها چی باشه برای اون پری پروداکشنش اتفاق میفته پیش تولید. Because one of the issues, and I wrote about this in my first book, Blood, Sweat, and Pixels, one of the issues that Naughty Dog has run into in the past when trying to do this whole multi-project team thing, multi-team production thing, is that like they'll wind up with a bunch of people who just need stuff to do. They call it feeding the beast. میگه همونجوری که تو کتابم گفته بودم این کتابی هم نوشته میام تو ایران گیر نمیاد ولی اسمش حالا میذارم روی صفحه براتون. میگه توی اون کتابه میگم که مثلا یکی از مشکلاتی که ناتی داگ همیشه داشته این که پروژه‌های چند پروژه‌ای بودن و چند تیمی بودن این که همیشه هی مثلا میشن چند تا
تیمن دارن پروژه مختلف کار میکنن، ولی خب این وسط یه سری افرادی بیکار میمونن، هیچ کاری انجام نمیدن، تو نشستن منتظر که بهشون یه چیزی بدن انجام بدن. Which is a common tech term, where you have all these people and you just need to make like quick decisions to try to get them things to do, and it can lead to really bad practices because you might be making the wrong decisions and have to redo them later. You might be making decisions that like you're stuck with then and you regret after you've seen more coherent things. و خب میگه مشکلی که همیشه اینا باش داشتن این بوده که مثلا رو چند تا پروژه کار میکردن، بعد این وسط این یه سری آدم بود، تیم بزرگ میشه دیگه وقتی رو چند تا پروژه دارن کار میکنن دیگه، بعد تو همه اینا رو مدیریت کنی که هر کدومشون چیکار بکنن، بعد این وسط تون هی بهشون وظایف مختلف بده، اینا روش کار میکنن، بعضی وقتا کلی کار میکنن و کلی هزینه میشه، آخرش به اون نتیجه که میخوای برسی نمیرسه، بعضی وقتا هر چیزی که باشه باید بپذیریش به خاطر هزینه که کردی. بنابراین یعنی تصمیمات تون گرفته میشه چون چند پروژه هستن، در نهایت میرسه به اونجایی که اوکی مجبوریم با اینکه اینو باش راضی نیستیم، مجبوریم به خاطر هزینه زیادی که کردیم بذاریمش توی بازی. و همیشه مشکل داشته ناتی با این قضیه، همیشه تک پروژه‌ای میشده در نهایت. So it's a good solution to have everybody like go onto this thing that is more obvious or more straightforward, The Last of Us Remake, and you can give everybody work to do while you're waiting for the next. و خب در نتیجه میتونیم بگیم که واقعا راه حل خوبی بوده از طرف سیستم مدیریت سونی که آره اینا برن روی لاست اف اس ریمیک کار کنن، هم با سخت افزار آشنا بشن، هم یه کاری سبکتری رو انجام بدن، چند پروژه‌ای نشه که کار بره جلو، اون پروژه بزرگم داره اون پشت پری پروداکشنش جلو میره. Just like, yeah, I mean, the porting the original version of Last of Us to the PS4 version, I'm sure that got him up to speed on the PS4 in such a huge way that it ultimately was beneficial. But آره میگه مثلا همونجور که توی لاست اف اس 1 دیدیم که مثلا رو پلی‌استیشن 3 اومد، بعد اومدن ریمسترش کردن و خب طبیعتا تو اونجا هم آشنا شدن با سخت افزار پلی‌استیشن 4 و بعدش دیرا افتادن و تونستن اون همه بازی رو پلی‌استیشن 4 بسازن. شما نگاه کنید به پروژه‌ای که مثلا ناتی ساخته، اول میاد آنچارتد، اول میاد لاست اف اس ریمستر میسازه، بعد آنچارتد 4 میسازه، بعد آنچارتد لاست لگسی میسازه، بعد لاست اف اس پارت 2 میسازه. یعنی این پروژه‌ها همه بزرگ پشت سر هم برو که رفتیم. Jeff, what's your gut reaction to this chunk so far? حالا نظر جفم، نظر این چیه؟ Yeah, I mean, I kind of خب آره منم اون مقاله رو خوندم، به نظر من خوب توضیح میده که آدم هر دو سمت رو ببینه. میگه من به عنوان یه طرفدار پلی‌استیشن خب من دوست ندارم که سونی اینجوری بشه که فقط رو بازی‌های بزرگ کار کنه، که تمام پول و بودجه‌شون رو بزنن روی بازی‌های بزرگ و خب فقط روی یه سری استودیوها تمرکز کنن. ولی خب توضیحی که الان جیشون شرایر داد خیلی برام خوب بود، اینکه یه استودیویی داریم بیکار نشستن هیچ کاری نمیکنن و خب اونا میتونن بیان روی لاست اف اس ریمیک کار کنن و خب استفاده درستی بوده از اون. Without intending to, they just kind of got pushed aside based on, you know, the politics of studios and you know the experience that they were coming in with it. I'm sure when they got to that end point, even if you know the directors from that smaller studio stuck around, I can totally see Sony looking at it and saying, yeah, good job Naughty Dog. آره میگه ولی طبیعتا به اون نتیجه میرسه که اون تیم، ولی مشکل کجا پیش اومده که این چیز جیشون شرایر رو نشونش میده، اونجایی پیش اومده که اون تیم کوچولوه، خب طبیعتا حتی اگه کارگردان اون تیم کوچولوه آخر کار که برسیم، سونی ناتی داگ رو به عنوان مسئول اون پروژه میبینه، نه اینایی که واقعا روش کار کردن. مشکل میگه اونجا پیش اومده و در نتیجه اونا بهشون برخورد، گفتن ما همه کارا رو بکنیم بعد ناتی داگ مثلا چیزا رو بگیره. میگه این مشکلی بوده که وجود داشته، اینم بخش قضیه، یه بخش قضیه است، منفیش اون مثبتش بود. You did it again. Yeah. And them losing that, so I certainly wouldn't blame them, you know, abandoning that studio either and going independent as well, but yeah, it's tough. It's a tough one. آره وضعیت سختی بوده برای اونا هم که این وسط گیر افتاده بودن همه. حالا نظر اون پایینی هم میپرسه تا لاست اف اس ریمیک بازی میکنه؟ نه خب تو قربونت برم، تو لاست اف اس پارت 2 هم گفتی آشغاله، خوشت نمیومد دیگه، چی بگم من؟ Yeah. I don't want to assume how anybody feels as a developer what they want to be نظرش doing, داره، میگه اشکال نداره، نظرشه. Last of Us. If I was working at a game studio and suddenly my job for the next 2 years, super optimistically, 2 years was going to be remaking a game that was already made in a very modern way, like you can play it on PS5.
ببین حالا این چیزی که میگه، حالا حرف که میزنه مهم نیست، منتظر جواب باشین که جیشون شرایر بشینه. میگه که ببین من نه بازی نمی‌کردم لاست اف اس ریمیکو و با اینکه با وجود اینکه من لاست اف اس یکو خیلی دوست داشتم ولی اینو بازی نمی‌کردم و وقتی نگاه می‌کنم به اون تیمی که بخواد اینو کار کنه، این که بری یک سال روی بازی که قبلا ساخته شده و همین الان هم روی پلی استیشن 5 شما میتونید مثلا برید لاست اف اس ریمستر رو بازی کنید که اصلا هم چیز بدی نیست و بسیار بازی که لذت بخش بازی کردنش. میتونم درک کنم که خیلی حس بدی داشتن از اینکه اونو بخوان روی پروژه تکراری کار کنن. حالا جواب جیشون شرایر رو ببینید چقدر خوب جوابشو میده. Well, so the flip side of that is that if you're at Naughty Dog and you just spent the past 4 years working on Last of Us 2, a game that was brutal to develop and involved quite a lot of overtime, in large part because things were constantly changing and direction from above was like moving in all sorts of ways for all sorts of reasons. ولی خب تو باید به این بخش روی دیگه اون سکه اینه که اگر تو ناتی داگی باشی که 4 سال گذشته مدام داشتی رو لاست اف اس پارت 2 کار می‌کردی، پروژه سنگینی که پر از اضافه کاری توش بوده. خود جیشون شرایر بارها گزارش داده بود که کرانچ داره اتفاق میفته توی ناتی داگ. کرانچ یعنی اضافه کار کردن دیگه، که آره یه پروژه به این سنگینی بوده، داشتی روی این کار می‌کردی و دیگه واقعا تحلیل رفتی بعد از اون پروژه که مدام هی بخش مختلفش تغییر می‌کرد، هی بعد چیزای دیگر تغییر می‌دادی اونا. اگه توی همچین وضعیتی بودی the thought of working on something that is already exists and has a lot of those decisions made and can maybe be done without having to sacrifice your personal life and come in on nights and weekends, that might actually be kind of و خب فکر کردم به این که یه پروژه قراره به روش کار کنید که آماده است در من، فقط شما باید بس تکنیکیشو کار کنید، خیلی چیز تغییری توش قرار نیست بدن. هی قرار نیست از بالا کارگران میگه خب نه اینجاش به نظرم باید عوض شه، تو 2 هفته از زندگی تو گذاشتی روی این قسمت ولی اینجاش به نظر من اوکی نیست بندازش تو دیگه. از این خبرا نیست، تو پروژه آماده است، خط مشخصه، فقط رو بخش تکنیکالش داری کار میکنی. احتمالاً به جایی که ناراحت باشه، یعنی اون گفت که خب من دوست ندارم روی هم چیزی کار کنم چون خسته کننده میتونه برام باشه دیگه اگه من توی هم چیزی باشم. و داره جوابش میده، میگه اونجا اینجوری نیست، اون داره میگه من خستم دیگه از اینکه روی یه پروژه بزرگی کار کردم. حالا یه چیزی میخوام که بتونم هم از زندگی شخصی نخوام بزنم برای که بتونم این بازی رو برسونمش به لانچ و کارم داریم انجام بدیم، پولم داریم در میاریم، یه پروژه جلو بره. refreshing, might be like a little 2-year break before refreshing میتونه باشه برای اون تیم. whatever the next big thing is. Yeah, you had an interesting line in that article, Jason, where you were talking about shifting leadership at Sony, what it can mean for the future, doubling down on successes. And then you mentioned maybe they missed the opportunity to make Dreams the next Roblox. Maybe that's ultimately what the future looks like. And I think there is kind of this larger discussion popping up from the article about Sony focusing on its major franchises to the neglect of other things. But میگه و خب بخش دیگه اون گزارش تو این بود که آره مدیریت جدید سونی اونجور نمیخواد روی بازی کوچیک سرمایه گذار کنه. مثلا تو یه مثالی میزنه میگه چرا دریمز روش سرمایه گذار نشد که روبلاکس بعدی بشه. روبلاکس الان 5 بیلیون دلار سود برده ولی خب دریمز طبیعتا به 5 بیلیون میلیارد دلار نرسیده سودش، در حالی که شاید خیلی بهتر از اونم باشه. و خب احتمالاً این سیاست جدید سونی داره میره به سمت اینکه اینجور بازی‌ها رو دیگه بهشون فضا نده و اینا. At the same time, I mean, they're still funding some weird projects. I mean, you got to look at stuff like Returnal, even like Destruction All-Stars. Like, there's still some of those weird, oddball Sony releases, and it's. ولی در این حال وقتی به واقعیت نگاه می‌کنیم می‌بینی سونی اونجورم بیخیال پروژه‌های کوچیک نشده. یه ریترنال داریم که میاد میده به یه ریسک داره میکنه دیگه. استودیو هاوس مارک وقتی نگاه می‌کنید چه چیزایی ساخته، معمولا بازی کوچولو و خیلی بازی بلاکباستر نبود. یه دفعه بازی بلاکباستر، تقریبا بلاکباستر دیگه ریترنال، اول شخص، این کمپین تبلیغاتی دورش. خب یه همچین چیزی در اختیارش، یا اون طرف دیستراکشن آل استارز که حالا نتیجهش شاید خیلی خوب نشه ولی باز اجازه داده که این بازی‌ها هم ساخته بشن. I think a recurring thing then of just saying, oh, Sony's playing it safe. But you got to remember, I mean, last year, Last of Us Part 2, that game was the definition of not playing it safe in so many ways. And so it's و خب اینکه هی بگیم سونی ریسک نمی‌کنه به نظر من چیز نیست. به نظر منم درست میگه، خیلی درست نیست. شما همین لاست اف اس پارت 2 رو سال پیش نگاه کنید، اون بازی سراپا ریسکه. اون بازی سراپا ریسکه.
I think it's a stretch to say, oh, Sony's just becoming Disney at this point. And just و درست نیست که بگیم سونی شده دیزنی و فقط روی پروژه‌های بزرگ سرمایه گذاری میکنه. making a bunch of easy Marvel shows. End of story. Yeah, I think that was one. میخواد فقط یه سری بازی ویدیوهای فیلم‌های مارول کوچولو کوچولو بسازه، مثل همین واندا ویژن و این چیزا که فقط خیلی روشون کار نمیکنه، ولی خب از این قضیه که طرفدارای اون فرانچایز دوستشون دارن استفاده کنه و فروششو بکنه. نیاز نیست خلاقیت اتفاق بیفته. One interpretation of my article that the article did not. آره میگه یکی از برداشتایی که از اون چیز من انجام شد همین بود که آره سونی دیگه نمیخواد ریسک کنه، سونی اصلا فقط میخواد بازیای اونجوری بسازه و میخواد فراموش کنه. راست میگه. خب برای که ما نخوندیم و اونجا همه دارن همینو میگن به ما. Playing it safe or avoiding risks. Well, no, I did say risk aversion. I didn't say avoiding smaller stuff. میگه آره میگه مثلا من اینجا نگفتم که اونا دیگه ریسک نمیخوام بگم. میگه البته گفتم ریسک اورژن دارن، یعنی کمتر ریسک کنن، ولی نگفتم اینجا که میخوان از کارهای کوچولو کوچولو دوری کنن، یعنی پروژه کوچیک‌تر. اون اینفلوئنسر جبگرا به عوضی باعث میشه این تصورها ایجاد بشه که آره سونی حتی کوجیما رو هم رد کرده، میدونی، یعنی چون کوجیما کوچیک بوده کارش چه میدونم یا فروشش کم بوده رد کرده. تقصیر اون اینفلوئنسر عوضیه که از این مقاله سوء استفاده میکنه، نه چیزی که این گفته. این اونا از خودشون در آوردن، این داره واقعیت رو میگه. Because you look at Sony's portfolio, they have Media Molecule, they have Pixelopolis. They have and they're funding indie stuff. They're doing all sorts of new stuff. The thing is, as a company, they are prioritizing and putting the bulk of their resources and the bulk of their budgets and the bulk of their attention on the Naughty Dogs of the world. و خب برعکس سونی داره روی استودیوهای داره مثلا مدیا مولکول که دریمز رو میسازه، اون طرف پیکسل آپوس رو داره که کانکریت جینی رو میسازه. میگه این استودیو هستن، ولی خب بحث کلیه مقاله ما اینه که داره یه تغییر ایجاد میشه که بخش زیادی از اون تمرکز و بودجه داره میره توی این استودیوهای مثل ناتی داگ و سانتا مونیکا و اینجور چیزا و داره پروژه های اونا کوچولو خیلی بودجه‌اش میاد پایین‌تر و خیلی از تیم‌ها داره پخش میشه از هم و اینا. مشکل اینجاست میگه. Something we've seen is that even though Days Gone got pretty mediocre reception, I think a lot of people saw that it was profitable, which it was. I confirm with my own sources that. و خب وقتی نگاه میکنیم میبینیم که مثلا یه چیزی مثلا پروژه میرسیم از این حالا پروژه کوچیک میرسیم به یه چیزی مثل دیزگان که میگه من با توجه به سورس هایی هم که خودم توی سونی داشتم یه بازی بودی که حتی سودآورم بوده ولی سودآوریش به پای لاست اپ اس اینا نمیرسه و اونا رو نمیپذیره، اونا رو نپذیرفته. برای من اینجاست که نگران کننده میشه، این که حتی دیزگان هم تو دید اونا پروژه با اینکه سودآور بوده باید کنسل شه و بره بودجه‌اش توی همون پروژه‌های بزرگ. They look at that game and they say, okay, well, the first Uncharted was kind of mediocre too. The first Assassin's Creed was kind of mediocre too. You always see that big leap with the second game. ولی خب میگه مشکل اینجاست که باید فرصت بدیم. مثلا ما تو آنچارتد 1 می‌بینیم خب اولش خیلی هم فروش نره، شاید امتیازهای بالایی هم نمیگیره که به نظر من یادم نمیاد، ولی اشتباه می‌کنه هر کسی که به لاست اپ به چی میگن آنچارتد 1 نمره پایین بده. اون خیلی بازی خوبیه به نظر من، حتی برای دوران خودش حتی الان. میگه ولی خب بعد می‌بینیم آنچارتد 2 میاد میترکونه، میشه تبدیل به خفن ترین بازی چیز، یا اساسینز کرید یکش میاد. خود من اساسینز کرید یکو تمام نکردم ولی دوش خوشم اومد. دوش اون شماره بود گفتم ایول من دوستم برادرهود به طور خاص، گفتم دوست دارم از این بازی خوشم میاد، دوستم بازیش کنم. میدونی راست میگه، یعنی تو دوه که یه فن بیس به وجود اومد. یعنی من قولتون میدم دیزگان 2 قطعا الان یه فن بیس داره، یه گروهی هستن که میدونن چی قراره بازی کنن و قرار نیست که تازه بهشون که آره این چیه اون چیه. خیلی الان منتظر میبینن ادامه سنتیکن جان چی بود اسمش، سنتیکن چی میشه، ادامه اونای دیگه چی میشه، داستان چی میشه. So I think a lot of people were optimistic that a Days Gone 2 could really خب خیلی دید مثبت داشتن که احتمالاً دیزگان آره و خب به نظر میاد حداقل دیزگان به اونجایی رسیده که بتونه سیکوئل داشته باشه، ادامه‌ای داشته باشه. و خب این یکی از اون اگزمپل های مثال هایی که ما رو نگران میکنه. Some creative indie-ish game from the studio that made Concrete Genie, is that what that game was called? And like that's Pixelopolis, or like we're not going to keep funding Dreams and bring Dreams to PC. Like that is still Sony. Sony is still doing that. They're still having an indie showcase. They still are supporting some indies. It's just that like
به این معنی نیست که بخواد استودیوی کوچیکشو فراموش کنه یا مثلا بگه چه میدونم دریم برو پیکار دریم نمیخوام دیگه یا پیکسل اوپوس که این کانکریت جینو میسازه فراموش کنم. به اون معنا نیست اصلا حرف من. It's less attention and less budget to that than they did in the past. قضیه اینه که یک توجه کمتر بشه به اون استودیو و بودجه کمتری بهشون داده بشه. And I think in the past they were that was a higher priority when I think Shuei Yoshida specifically had a lot of that stuff more prioritized. چیزی که مثلا تو دوران شوی یوشیدا برعکس بود، خیلی روی همین بازی‌های مستقل و اینجوری اولویت میداد و بهشون بودجه میداد که کیفیتشون خوب بشه. And B, it's just that like the Naughty Dog is the big planet that is sucking up a lot of the satellites into its orbit. و دو اینکه ناتی داگ شده مرکز توجه و داره تمام بودجه ها رو تخلیه میکنن توی این، چون هر چیزی اون میسازه درجه یکه. بنابراین میگن آقا بیایم فقط بدیم به این درجه یکی تا درجه یک تر کنه همه چیزاشو و هی چیزای گنده بسازیم تا اینکه بخوایم بریم حالا سراغ اون کوچولوها رو یکم پول بدیم که اونا در گوشه این بیان بالا. And Bend is a perfect example of that. Yeah. Sony Japan is another example of like Bend استودیو، سونی ژاپن و بعضی از این استودیوها استاپ میشه. prioritizing the bigger stuff. And that's it. Like so to look at this and be like no, well Sony is releasing all this small stuff too is kind of missing the point of. و خب این که بیان بگیم سونی درسته داره در کنار چیزای کوچیکم میده، داریم پوینت از دست میدیم. این که تغییر جهت داره داده میشه و از نظر من اون چیزی که من برداشت کردم هویتش از دست میده. یعنی به نظر من اون چیزای کوچولو کوچولو بود که هویت سونی رو شکل میدادن و این چیزای بزرگ بودن که به قولن اون امضای سونی بودن. اینا امضا بودن، اونا هویت بودن. اوکی، یعنی یه چیز ترکیب از همه ایناست که سونی رو میسازه، نه اینکه فقط ناتی داگ. Of the article, which is a little more subtle than that. These things are never like black and white straightforward. قضیه هیچ وقت سیاه و سفید نیست. سیاست‌های کورپوریشنی و چیزیه، سیاست‌های بیزنسی همش. ما داریم بحث بیزنسی رو می‌کنیم، نه اینکه حالا سریع همه چی به هم بریزه. Either just read the headline or just watched YouTube videos like going crazy about it. خب میگه بیشتر آدمایی که داشتن دیوونه بازی در می‌آوردن سر این قضیه مثل ماها پادکست دیده بودن یا ویدیوهای یوتیوب دیده بودن. خب ما دسترسی نداشتیم به اون چیزی که تو نوشته بودی، ولی خب اونا شرافت کثیف اونا رو، بی شرافتی اونا رو نشون میده که چه برداشت سطحی از چیزایی که تو نوشته بودی کرده بودن، ولی که اهدافشون رو ببرن جلو. Because the article does not say that Sony is not doing IPs or new stuff anymore. آره، چون تو مقاله من هیچ جا ننوشتم که سونی دیگه نمیخواد بازی کوچیک خفن بسازه و اینجور چیزا. هیچ جاش من ننوشتم. این برداشتی که اونا کردن. Days Gone 2 Sony banned aspect of this. حالا درباره Days Gone 2. قضیه Days Gone 2 چیه؟ Pitched a Days Gone 2. We later learned from of all sources a stream with David Jaffe where Jeff Ross, the director of Days Gone, was on there and he shed a little bit more light, saying that the idea was it would have a co-op side mode for a Days Gone sequel. میگه خب حالا قضیه Days Gone 2 که اونا برای سونی پیچش کردن، یعنی گفتن که می‌خوایم این کارا رو انجام بدیم توش و خب سونی نپذیرفته. بعد توی اون چیز مصاحبه دیوید جفی هم خالق گاد آف وار که دیوید راس که از کارگردانا میاد اونجا صحبت میکنه و میگه که آره پیچی که ما کرده بودیم این بود که یه بازی میخواد بخشی کوآپ داشته باشه و اینا. Yeah, well, I think David Jaffe made it seem like Jeff Ross was saying things that he didn't actually see him, and I saw some takeaways that turned out later to not be true, like that he was saying. Apparently, a bunch of people came out of this thinking that he said that Days Gone 2 was still in development when he left, which was a few months ago, which would obviously contradict what I said, and is very much not true. که مثلا در حین اون پادکسته این دیوید جفی میخواد تلقین کنه به بیننده که آره دیز گان 2 در حین ساخت بوده زمانی که دیوید راس جدا شده از اون تیم و انگار که مثلا سونی مثلا کارگردان اصلی دیز گان رو ازش گرفته، بازی اصلی رو انداختش بیرون کارگردان رو اینا، میدونی یه همچین چیزی می‌خواست بکنه و برخلاف اون چیزی که من گذاشته بودم، یعنی اینکه دیز گان اصلا شروع نشده بوده ساختش که بخواد کنسل، یعنی کلمه کنسل اشتباه. در واقع اون یه پیشنهاد داده بودن، اونا پذیرفته نشده بوده توسط سونی. اوکی، ولی دیوید جفی میخواد چیز کنه که آره سونی بازی رو کنسلش کرده، بازی وجود داشته ولی بازی رو چیز کرده و تا همین چند ماه پیش بوده و اینا. Yeah, because I think Jeff was just trying to dodge around. He didn't want to confirm that Days Gone 2 was canceled. So I think some of those details were kind of lost in him trying to be like, I'm not an official source here. I'm just saying this is what we wanted to do with Days Gone 2 and never say never, that type of thing.
آره میگه و خب علتش این بود که مثلا دیوید جفی دور حول این محوره میچرخید که ازش بکشی بیرون که آیا بوده است این بازی در حال ساخت یا نبوده. ولی خب دیوید راست که کارگردان بوده نمیخواسته بگه، میگفته اصلا وارد نشه که آره پروژه انجام شده نشده، میچرخیده دوره این. من اون استریمر رو دیدم 4 ساعت صحبت میشونه میکنه، اصلا یه چیزایی میگه. But he says in that stream that he ended up leaving Sony Bend ultimately because development on the sequel and just new projects at Sony Bend. He said like, kind of got messy and convoluted. They brought in some people. There were some conflicts in the studio naturally. And the interesting thing is و میگه ولی خب در نهایت دیوید راست میگه که آره علت که من جدا داشتم این بود که خب تیم قاطی پاتی شده بود، اوضاع خیلی پیچیده شده بود. میگم اونا آخه اینا نمیتونن که توضیح بدن، خیلی هم اونایی هم که جدا میشن اونا زیر NDA هستن، یه قراردادی امضا میکنن که راز و رمز شرکت تو چیز ندن، لو ندن. حالا من خیلی برام عجیبه که اصلا اون تونسته بیاد این چیزا رو هم بگه. ولی میگه آره یه سری آدمای جدیدی وارد استودیو شده بودن، نظراتمون با هم فرق می‌کرد و اینا. و در ادامه is in that discussion he talked a lot about how there were a lot of conflicts in the studio between different generations. خب توی این صحبتایی که توی این پادکست دیوید جفی می‌کردن، دیوید راست میگفت که یکی از بزرگترین مشکلاتمون تفاوتی بود، طرز تفکری بود که بین نسل‌های جدیدمون و نسل‌های قدیم بود. ببین بند استودیو به استودیو قدیمی سونی بود، یعنی استودیو بود که اول کمکی بود، بعد مثلا قبل‌ترش رو سایفون فیلتر اون چیزا کار کرده بود و قدیمی بود، آدمای قدیمی سونی هم توش بودن. و خب میگه این قدیمی‌ها تفکراتشون با اون کسایی که جدید وارد این استودیو میشدن فرق می‌کرد. And I think that is the most fascinating thing is, you know, Jeff and I, we visited Sony Bend for the Days Gone cover story at Game Informer and spent 2 days there. And they were fascinating studio for 1,000 different reasons. But his conclusion was, or one of them, was that there are these different generations within Sony Bend and how the younger staff would have a lot of complaints about the way older staff was still managing things. People were pointing fingers saying this is John Garvin, the writer's fault, versus this is Jeff Ross's fault. و میگه همون موقع میگه و من و همین جفم با هم دیگه برای کاور استوری دیزگان رفتیم و 2 روز توی استودیو بند استودیو بودیم و چیزی هم که همون موقع هم حس می‌کردیم این بود که خیلی‌ها شکایت داشتن از این که طرز تفکرشون با این فرق می‌کنه. این که مثلا نویسندگی‌های چیز، ببین الان خیلی سر قضیه نویسندگی اون اسم یک دیگه‌اش میگه، اون کارگردان دیگر میگه خیلی از اونایی که تو بخش پایینی بودن اعتراض داشتن به اون سمت و سویی که داستان داره میره. میدونی قشنگ من میتونم ببینم، یعنی احتمالاً یکی از اون آدمای درجه بالایی که توی اون استودیو بودن، از اون 2 تا کارگردان، اون یکی دیگه جان نمیدونم چی اسمشون یکیه، اون مثلا نویسنده بوده و اون اتفاقای عجیب غریبی که بعضی تو دیزگان میفته، اون حرفای عجیبی که بعضی وقتا اون دیالوگایی که میگم احتمالاً به خاطر همین بهش نمره پایین دادن، اونا رو اون تزریق میکرده و خب چون درجهش بالا بوده این پایینیا با اینکه میدونستن اشتباهه هیچ کاری نمیتونستن براش بکنن و خب این درگیری بوده که آره دیوید راست این کاری کرده، اون کارگردان این حرفا رو زده و این پایینیا مجبورن اجراش کنن و اینا. این شکایت ها بوده که مشکل ایجاد کرده بوده توی استودیو. And he just seemed like, I'm kind of done. I want to get out of this situation. خب تصمیم میگه و خب دیوید راست میگه چی میگه آره دیگه من خسته شدم دیگه، نمیخوام هی همش توی این درگیری بین این 2 تا طرز تفکر باشم، من جدا میشم، هر کاری میخوام بکنم. Point in the game development world where there are these intergenerational conflicts within studios. And I think Sony Bend is such a fascinating microcosm of that. Like Jeff, what do you remember about just the vibe of Sony Bend and how it's آره میگه و خب این نمونه کوچیکی از چیزی که تو کل صنعت گیم داریم میبینیم که قدیمی‌ها چجوری فکر میکنن، جدیدا دارن چجوری فکر میکنن. حالا جف اون دفعه که رفتیم تو چه حسی کردی تو بند استودیو؟ out compared to other Sony studios maybe? Yeah, I mean, I guess we could see that. I remember John Garvin putting a lot John Garvin اسمشه of stock into like he wrote every word that was in Days Gone and مثلا میگه ما اون موقعی که رفته بودیم جان گاروین خیلی تاکید داشته که تک تک کلماتی که توی دیزگان نوشته شده رو اون نوشته. اوکی بعد شما میبینید یعنی یه آدم با اون گذشته اون و تاکید هم داره که تک تک کلمات رو من نوشتم. بعد وقتی بازی میاد بیرون یه سری دیالوگای عجیب غریبی تو اونه دیگه، برای من کل مسئولیت میره روی گردن اون. بعد اون پایینیایی که مخالف بودن میگفتن آقا این حرفو نزن، اینو میزنی بازیمون چیز میشه، به بازیمون میگن ضد زن، به بازیمون میگن نمیدونم نجات پرستانه و اینجور حرفا. ولی خب چون اون قدرت داشته اون پایینا هیچ کاری نمیتونستن بکنن. And that standing out of like wow, I can't believe that exists, and clearly that is probably one of the problems with the management
in that studio at this point. میگه ما باورمون نمیشد که اینقدر این تاکید داره و یه همین چیزی اتفاق افتاده. این که میگه من نوشتم، هیچ کسی دیگه دست نداشت توش، یعنی یه کار تک نفره بوده و میگه ما باورمون نمیشد و خب همین نشون میده که اون درگیریایی که پیش میومده یعنی نظر کلی نبوده که نتیجه نهایی اون بشه، خیلی چیزا رو یک نفر تعیین میکرده. Of approaching it from an old way where that could actually happen. It feels it's like a couple of old school developers, well, a handful of old school developers, you know, at the top of Sony Bend. I mean, a bunch of old siphon filter talent that have just been around for so long and have worked their way up the chain, and they're really now reaching the limit of like this new groundswell of just raw talent you need in order to pull off a huge world like Days Gone, and that naturally creates this weird friction of like, well, he's a creative director, so he wants to write a lot of these things, and he says he's good at it, so he wants to stick with it, and he's been around for so long. میگه همون چیزایی که بهتون گفتم، میگه و خب این نشون میده که آره خب یه استودیو قدیمی، آدمایی که از قدیم توش بودن همینطور رسیدن شدن به درجه کریتیو دایرکتور رسیدن و خب درجهش بالاست، کارگردان کریتیوشه دیگه، یعنی کریتیو دایرکتور یعنی کسی که جهت‌دهی میکنه اون سیستم خلاقیت تو اون بازی چجوری جلو بره دیگه و خب اون با طرز فکر خودشه و درجهش هم بالاست، تاکید میکنه اینجوری باید بره و اون پایینی‌ها حالا جدید اومدن مشکل دارن با این جهت‌دهی که حالا اون یارو طرز تفکرش اصلا طرز تفکر درستی هم نباشه. He's going to tell him no, and not that it's, you know, an abomination that he did that, but it's just so unique and strange to have somebody so hands-on in a big way for a huge game like that. آره و نمیخوام بگیم که حالا یه فاجعه شده، ولی خب این که می‌بینیم که پروژه به بزرگی با این میزان از بودجه یه نفر حرف آخر توی بحثی مثل داستان فقط خودش زده و هیچ کس دیگه حق نداشت نظر بده چون درجهش بالا بوده، خیلی عجیبه. آره دیگه. چون واقعا مثلا نگاه میکنی حتی تو لاست اف اس، من مصاحبه نیل دراکمن که نگاه میکردم بارها داستان تغییر داده بودن، حتی تو بازی‌های کوجیما، تو بازی کوجیما متال گیر 4 من اینو یه چیزی دارم، حالا نمیخوام اسپویلش کنم اونجوری، ولی آخرش قرار بوده کشت و کشتاری راه بیفته، یعنی کوجیما خودش نظرش بوده کشت و کشتار باشه و خود کارمندای کنامی که زیر دستش کار میکردن اعتراض کردن و جلوشو تونستن بگیرن. ولی خب مثل که توی قضیه مثلا دیزگان میگه وقتی ما اونجا رفتیم کارگردان تاکید داشت که هر چیزی هست توی بازی رو من نوشتم، یعنی تونسته حرفشو به کرسی بشونه و هیچ کسی نتونسته نه بهش بگه. Yeah, and it's the auteur approach. I guess so. Does it, and Hideo Kojima does it. author approach دیگه، یعنی مثل کن لوینی که مثلا بایوشاک رو میسازه، هیدئو کوجیما، یعنی این هیدئو کوجیما گیم که میگه یعنی آقا این چیزی که من میخواستم بشه. حالا تو مورد کوجیما من کاملا دوست دارم نتیجه گیریایی که میکنه، تو مورد دیزگان هم واقعا به نظر من اونقدر که بزرگش میکنن مشکلات نویسندگی نداره. چند یعنی بگم 5 مورد باشه نهایت که بگی یه جور دیگه میتونست این جمله رو بگه، اینجوری که تو گفتی اصلا انگار یه دفعه یه ریل قطاری داره تو این داستان میره جلو، تو بعد داستان یه دفعه یه چیزی قطار انگار از ریل خارج شد. میدونی من آخرای بازی که گفتم اینا رو میگه که فضا رو عوض کنه، نمیدونم خیلی اینجوری نیست که بخواد طرز تفکرش به ما بخورونه، بیشتر میخواد بخندونتمون با این حرفایی که میزنه و اینا. مثلا اونجایی که میگه that man has a nice ass، مثلا میدونی اون سیاه‌پوستی میزنه عجب باسنی داره، خب میدونی یه دفعه اصلا ای بابا از کجا تو آخر زمان رفتی یه جای دیگه. Yeah, it's a whole. I mean, even thing. Neil Druckmann, who's, you know, VP of Naughty Dog now, and he's still writing a huge part of at least Last of Us Part 2. Yeah, I مثلا میگه نیل دراکمن که الان شده وایس پرزیدنت ناتی داگ، یعنی معاون ناتی داگ، الان هم معاون ناتی داگ هم نویسنده ارشده، بنابراین شاید خیلی نتونن بهش نه بگن اگر یه تصمیم بگیره. درسته البته من موافقم باش، بسیار خوب تصمیم گیری خوبی کرده بود سر چیز لاست اف اس پارت 2، ولی خیلی احتمالش الان میگن آره کاش یه نفر بهش نگفته بود اون کارایی که تو لاست اف اس پارت 2 کرده بود نکرده بود. اونجا به نظر من یه مقدار خلاقیت از بین میره و همه چیز برعکس میشه بدون ریسک. اینکه یعنی شما دیگه همه چی رو همون جوری که همه انتظار دارن انجام بدید، نه خلاقیت اتفاق بیفته و اون نراتیو خفن لاست اف اس پارت 2 اتفاق بیفته که میخکوب کننده بود. think some added context here. I don't think people know this, but so John Garvin actually left in 2019 right after Days Gone came out. I don't think this is public because I think he announced it like a year later. میگه مثلا یکی از نکاتی که شاید خیلی نمیدونن اینه که جان گاروین این اواخر نرفته، یعنی بعد از اینکه مثلا دیزگان کنسل شده، جان گاروین همون نویسنده که خیلی هم بهش انتقاد شده بود سر همون نویسنده که لاست چیز دیزگان، اون 1 سال پیش رفته و تازه الان اعلام شده که رفته.
Right. So what happened was the studio was actually, I didn't really get into this for reasons that I'll explain in a second, but so what happened was the studio didn't have a creative director for a long time, and it had kind of a vacuum at that position, and they were looking for a creative director. They brought in some other writers who helped out with like the Days Gone 2 pitch and then the Uncharted pitch once they started working on that. الان یه نکته خیلی مهم ما فهمیدیم اینجا، نکته که اون بی‌شرافتایی که میومدن گفتن دیز گان کنسل شده نمیگفتن. این که میگه جان گالوین 1 سال بوده رفته بوده، فقط جف راس بوده اونجا و بعد جف راس کریتیو دیرکتور نبوده دیگه، جان راس بوده نویسنده دیزگان. اون دقیقاً بعد دیزگان 1 که تا میاد جدا میشه، به خاطر حالا نمیدونم هر چیزی مشکل داشته با اینکه چرا بهش گیر دادن نویسندگیش اینجوری یا هر چیز جدا میشه. بعد توی این مدت اون تیم دیرکتور کریتیو دیرکتور نداشته، یعنی کسی نداشته که جهت‌دهی بکنه بهشون که آقا پروژه بعدی چیه. و خب آدمای جدیدی وارد استودیو میشن، اون آدمای جدید نظرشون بوده اون پیچ جدیدی که میکنن، اون دیزگانی که چیز میکنن و اینجاست که ما به این نتیجه میرسیم اون دیزگان 2 که قرار ساخته بشه شاید اون دیزگان هم که ما فکر میکنیم نبوده، ادامه 1 نبوده، کار خودشون می‌خواست بکنه. یعنی کریتیو دیرکتور جدید اومده بوده، جان چیزام این راس هم اونجا بوده در کنارشون دیگه. و خب راس این چی میگه آدمای جدیدی اومده بودن که ما از نظر تفکری با هم دیگه کانفلیکت داشتیم، عدم تفاهم داشتیم و من تصمیم گرفتم جدا شم، این که همش بخوام با هم دیگه نظر متفاوت بشه. ببین پس یعنی آدمای جدیدی هم وارد اون استودیو شده بودن و شاید اصلا دیزگانی که برای سونی پیچ کرده بودن و گفتن اصلا اون دیزگانی که شاید حالا ما خیلی آرزومون بوده نبوده و شاید اونا اصلا تصمیم درست گرفتن که اونو جلوشو گرفتن و کنسلش کردن. And there was some drama there. I don't think the writers are there anymore. And then there was some other departures. سری درگیری‌های بوده بین نویسنده‌ها و اینا و اوضاع به هم ریخته بوده. About the millennial like generational divide or anything like that, but it doesn't shock me. But درگیری داشتن سر طرز تفکرشون. And I think there was a vacuum there when he left. So و خب وقتی جان گاربین جدا میشه یه خلایی ایجاد میشه تو اون استودیو، خلایی اینکه جهت‌دهی استودیو کدوم سمتی بره. My story when I originally started reporting on this, it was a very different story because Sony Bend was a lot more concerned about being absorbed into Naughty Dog. Right. So last year, so after Days Gone 2 got canceled, there was a lot of, or not canceled, no, rejected in the first place. There was a lot of like conversations about, okay, what is the studio going to do next? و خب این مقاله که من نوشتم اصلا اولش قرار نبود خیلی دور برای این قضیه باشه که سونی داره چی کار میکنه، سیاست جدید سونی، بیشتر همین حول محور همین بند استودیو بود، اینکه خب چی کار میخواد بکنه بند استودیو بعد از اینکه دیزگان ریجکت میشه، اصلا شروع به ساختش نمیشه، جلوش گرفته میشه، چی کار میخوان بکنن. یعنی بحران خلاقیت داشتن که کجا میخوان برن اصلا. They started helping out Naughty Dog with the multiplayer project. Then they started. خب نگران این بوده بند استودیو که این بحران خلأ نداشتن و خلاقیت و پروژه بعدی اونا رو حلشون کنه توی چیز، یعنی اونا بیان تزریقشن تو تیم ناتی داگ به اون تیم کمکی و بند استودیویی که بازی خودش رو ساخت دیزگان غیب شه و تموم بشه بره بشه استودیوی کمکی. نگرانشون از این بوده. They were supposed to be their next big thing. With supervision from Naughty Dog, and like they had to come up with pitches and such, send them over to Naughty Dog, and then و طبیعتا اینا میشن یه زیر مجموعه از ناتی داگ دیگه، اصلا با سونی هم رو، چون وقتی خودت استودیو خودت هستی میری با پرمان هول صحبت میکنی، میگه آقا ما این پروژه دیزگان 2 رو می‌خوایم اینه، ولی اگه بیای بشی تزریق شی توی ناتی داگ تو باید بری با ناتی داگ صحبت کنی، ناتی داگ تو رو تایید کنه که آره این بازی رو بساز یا این بازی رو نساز. بعد مثلا در ادامهش هم میگه که در نهایت بشه ناتی داگ نورث، یعنی ناتی داگ شمال، مثلا راکستارهای مختلف وجود داره، اینا تیم‌های مختلفن دیگه، ولی اصلیش راکستار اصلی اون زرد است، ولی بعضی وقتا مثلا می‌بینیم نمیشه راکستار نورث آبی لوگوش. حالا تیم‌های کمکی میگه اینا ترسشون بوده که بشن اون، یعنی بشن یه بخش از ناتی داگ. What happened was Naughty Dog, my understanding is that Naughty Dog just took more and more of a creative overseeing role, which is understandable because Uncharted is their baby. Yeah. And even though Bend has made an Uncharted game in the past with Golden Abyss, things have changed a lot. That was back in the Amy Hennig days, so things have changed a lot since then. و خب البته این واکنش طبیعیه، چون ما وقتی نگاه میکنیم میبینیم که ناتی داگ وقتی بازی خودشون میذاره دستشون طبیعتا خودشون بیشترین نظر روش میدن و اینا فقط بعد هر کاری که اونا میگن انجام بدن. از طرف وقتی نگاه میکنیم اون دوره که بند استودیو خیلی هم ناآشنا نیست با با بازیایی که ناتی داگ، یعنی آنچارتد گلدن ابیس که برای نینتندو ویتا اومد بازی بودی که بند استودیو ساخته، ولی بازم همه به اسم ناتی داگ گیم میشناسن که اصلا بندو خیلی اصلا خود منم یادم نبود، الان این گفت یادم اومد. And
it got to the point where Ben people were looking around and saying, "Hey, we're just supporting to Naughty کار Dog داره به جای games میرسه essentially که now. آدمایی که تو We بند return بودن to به این Naughty نتیجه Dog میرسن که North. آقا ما فقط داریم Meanwhile, ساپورت people میکنیم، داریم at میشیم Naughty Dog, at least one یه person استودیو I talked زیر to, مجموعه نات actually more than one person I talked to, had been like jokingly saying like, we got Naughty Dog North, we got Naughty Dog South in San Diego, which is totally a fair fear. I mean, that's right. و میگه مثلا من خودم مثل سورسای دارم که خیلی از آدمایی که تو نات داگ بودن به شوخی میگفتن ما یه دونه نات داگ نورث داریم، شمال داریم که همون بند استودیو، ولی دیگه هویت بند ازش میگیرن دیگه، یه استودیو کمکی برای ما. یه نات داگ ساوت داریم مثلا، چه میدونم اون استودیویی که تو فلان جای دیگه، یه استودیوی کوچیک‌تری که اونجاست، یعنی حل میشن تو ناتی داگ. دوست نداشتن این اتفاق بیفته. Totally could happen in the blink of an eye. And that's what I'm talking about when I'm talking about like the gravitational pull of Naughty Dog and how Sony sees Naughty Dog as it's like superstar, it's crown jewel of its organization, and that's like the internal politics there. And then that's what my story was originally about with regard to Bend. But then in March, like very recently, Bend finally got off the Uncharted project and got greenlit to do their own thing. Now we'll see how long that lasts. I mean, آره میگه و خب مقاله اصلی من در ارتباط همین بود که آره اونا دارن روی ریمیک ناتی داگ کار میکنن و خب دارن تزریق میشن توی چیز ناتی داگ و سونی فقط ناتی داگ رو میبینه، سونی میخواد فقط با ناتی داگ طرف باشه، اونایی که زیر دست ناتی داگ اصلا خود ناتی داگ میتونه مدیریتشون کنه و از اینجور حرفا. و خب میگه چیز اصلی اون بود، ولی خب الان ناتی داگ استاپ شده دیگه، حالا ریمیکش بوده یا حالا نسخه جدیدش بوده و اون رفته داره روی پروژه جدید کار میکنه بند استودیو. قرار نیست نمیدونیم چی قراره بشه و اون پروژه تازه چند هفته پیش شروع شده و معلوم نیست چی هستن. بشین تا 4 سال دیگه تا ببینید چیه. Because suddenly they had a lot less to fear if they now have the autonomy to do their own thing. Granted, some of them are still helping out Naughty Dog with a multiplayer thing, but like if they still have the autonomy to do their own thing, then maybe they don't have as much to fear when it comes to becoming. آره میگه ولی خب وقتی که معلوم شد بند استودیو حالا بازی خودشو بشتن و نکردنش تیم کمکی دیگه، اون آرتیکلی که می‌خواستم بنویسم مقدار چیز شد، پایه‌اش شل شد دیگه، اینکه آره سونی داره این کارو میکنه، میخواد همه رو بکنه ناتی داگ، ولی خب دیدیم که اجازه داده کار کنه رو پروژه بعدیش. دیزگان نه، ولی کار کنه رو پروژه بعدیش و قورتش ندادن توی ناتی داگ و اینا که خیلی خوبه. بازم ببین اینم ما نمیدونستیم. Yeah, but the vacuum of John Garvin leaving as the main creative force at Sony Bend has kind of created a whirlwind for a while that now seems to be settled down. So ولی مخلص کلام پس تو گفتی به ما که وقتی جان گاروین اون نویسنده که خیلی پافشاری داشت که حرفای خودش هم توی بازی باشه و پاشم وایسته بود جدا میشه و یه خلأ خلاقیتی توی بند استودیو ایجاد میشه. Visiting these studios, I mean, even for Days Gone coverage was very much like Sony on tiptoes about like, don't compare this to The Last of Us Part 2, please, for the love of God, this is distinct. Please don't mention Naughty Dog around them. It definitely feels like Naughty Dog, I mean, they're the golden goose. میگه و خب مثلا ولی خب میشه فهمید که آره سونی خیلی ناتی داگ براش چیز بزرگی، سوپر استارشه و خیلی هم میگه مثلا ما اون موقع که رفتیم چیزشون استودیوی بند استودیو، خیلی اون مسئولای بیزنسی سونی به ما میگفتن که به هیچ وجه این بازی رو با لاست آف اس مقایسهش نکنید، اسمی از ناتی داگ نرین که این بازی با اون مقایسه بشه. میدونی یعنی خود سونی هم خیلی نگرانه که بازیاش با اون استودیوی درجه یکشون که خب به هر حال هر چیزی میسازه شاهکاره، هر چیزی میسازه تو نه فقط بین تولیدات پلی استیشن، بین صنعت گیم، این هر بازی ساخته چندین سال از تمام بازیایی که اون دوره خودش داشته میومده جلوتر بوده. همین الان لاست آف اس پارت که پلی استیشن 3 رو نگاه کن، بذارش کنار این بازیایی که الان داره برای این نسل میاد. درسته شاید رزولوشنش پایین باشه، تکسچرش پایین باشه، ولی ایده‌ای که توش اتفاق افتاده جلو از نسل خودش، میشه بازیش کرد، میشه گفت اوکی میشه قابل بازیه. Naturally, and Sony Bend always felt like, you know, the kid's not quite sitting at the cool table yet for Sony, even though they've been around for so long. It just felt like this kind of remote colony that had built up its own culture, and it's kind of a culture shock when you walk in expecting kind of the vibe of another Sony Santa Monica or a Naughty Dog. آره میگه و خب سونی بند از اون استودیوی قدیمی سونی بود که خب یه سری آدم‌ها ریشه توش دوونده بودن و تاثیر داشتن توش و وقتی واردش می‌شدی اصلا یه جوری حس می‌کرد اونجوری نبود که مثلا وقتی وارد ناتی داگ یا چیز میشی، ناتی داگ یا سانتا مونیکا میشی. اونها استودیویی بود که خب تمرکز روشون بود، خیلی پروژه بزرگی داشت توش میاد بیرون. این بند استودیو چیزی بود که از گذشته سونی باقی مونده بود و داشت کار خودش رو می‌کرد و حالا می‌خواست هویت خودش رو به دست بیاره، ولی خب هم عجیب بود دیگه، می‌خواست با همون سیستم قدیم سونی ولی خودش رو برسونه به چیزایی مثل ناتی داگ و سانتا مونیکا و این اتفاقایی که دیگه میفته.
Yeah, and I think that's where some of the frustration from readers and people reading into the article, you know, their fears kind of getting away from them. Where, yeah, Sony certainly is, you know, funding different IPs and stuff. But if you look at a situation, you know, like Days Gone, where yes, it came out, it was profitable. Like, I'm sure I would feel differently if I was a Sony accountant, but just as a fan, if a company comes, you know, makes a profitable game, I want them to get more autonomy and be able to, you know, get their next project that they're passionate about green. آره میگه مثلا و خب نگاهش که میکنی میبینی که خب بندستون یه جورایی حق داشته، مثلا اینکه یه بازی میسازه مثل دیزگان، بازی خاص خودش رو میسازه و بعد اون بازی هم از نظر بیزنسی خودت شکست نمیخوره، موفق هم هست تا حدودی و بعد انتظار داره که خب اتونومی داشته باشه، یعنی دست خودش باشه دیگه، کسی دیگه بهش نگه، آقا بالا سر نداشته باشه، مثلا ناتی داگ یا حالا چیزای دیگه کمکی نباشه، قابل درک تا حدودی و خب ولی این کنسل میشه. And it feels like such a low bar to say, hey, we're going to make a Days Gone 2. Like that's already just another sequel. You'd think that would pass that bar, and it reminds me of reporting that we've heard out of, you know, like Square with like the Tomb Raiders, where it's like it's the most profitable Tomb Raider ever, but it didn't meet our expectations for how much, you know, it has to make. آره میگه و خب بعد که نگاه میکنی مثلا میبینی که دیزگان کاملا با عقل جور در میاد که ادامش بیاد. اینا رو دارم ترجمه میکنم چون ادامش جوابی که جیشون شرایر میده مهمه. میگه نگاه میکنی میبینی اینقدر پول در میاره و اینا و خب اونجورم یعنی کاملا با عقل جور در میاد که ادامه داشته باشه ولی ادامهش نمیخوان بسازن. مثلا اون طرف اسکوئرنیکس سر توم ریدر که میبینیم وقتی میاد خیلی ها میگن ریبوتش، میگه که آره خیلی پرفروش بوده که پرفروش ترین بازی بوده اونا، ولی باز در نهایت مثلا همین شادو آف توم ریدر که خیلی ازش بدم میاد با اینکه فروش داره و هزینه خود بازی هم دست اومده ولی اسکوئرنیکس میگه ما راضی کننده نبوده برامون. جواب اون مهمه. For us to want to continue these kind of ادامه بخوایم بدیم مثلا توم ریدر رو. میگه اونجایی که من نگران میشم اینکه با اینکه پول در میارن و چیزه ولی خب شرکت‌ها میگن ما پول بیشتر بعد در می‌آوردیم از این. یعنی می‌بینی درسته که پول بعضی ما به عنوان گیمر میگیم اوکی همین که پول در آورده اوکی دیگه، هزینه‌شو در آورده سودش هم در آورده یکم. شرکت‌های بزرگ این که این سیاستشون میشه که آقا پول ما انتظار داریم این انقدر در بیاره، نه اینکه فقط پول خودشو در بیاره با یکم سود. ببین اونجاست که میگه نگران کننده میشه. As a fan, you know, like certainly they're doing stuff, but like Destruction All Stars isn't floating my boat in terms of what I want to see. آره و خب به عنوان طرفدار داره خیلی کارا اونا دارن انجام میدن، کارهای کوچیک، ولی میگه Destruction All Stars چیزی نیست که منو راضی کنه نگران نباشم. From other non-Naughty Dog games from Sony. Yeah, and also just kind of like resetting them in a way to creating a new, I'd imagine, open world IP, because certainly Sony could use some open world talent. Open world zombie game. I mean, like whatever they're making, it's like you would think that you just would want them to stay with as much momentum as possible from Days Gone 1, just to build up that skill set to become a premier open world developer within Sony's stable. آره میگم مثلا نگاه می‌کنی با عقل جور نمیاد که آره الان دنیای دیزگان آماده است، تمام اون پایه‌های داستانش مثلا آماده شده، یه دنیای آماده که فقط باید ادامهش بدیم دیگه، اون رو رها کنن بعد برن بچسبن به اینکه آره برو تو روی چیز دیگه کار کن، روی بازی کاملا جدید کار کن، از دوباره شخصیت پردازی کن، داستان سرایی کن، موتور بازسازیشو ببین چی باید باشه اینا. میگه این خیلی عجیبه. جوابشو گوش کنی. Yeah, I think that with Days Gone 2, it wasn't as much Days Gone 1 and what it sold. It was more what they predicted and projected that Days Gone 2 would sell, and like it wasn't viable enough from those projections. این خیلی نکته جالب. میگه به نظر من دیزگان 2 قضیهش به این ربطی خیلی نداشت به اینکه حالا چقدر دیزگان 1 فروخته و چه دریافتی توی جامعه گیمینگ داشته، بیشتر همون پیشنهادی بوده که در رابطه با دیزگان 2 داشتن که چی میخواد بشه، مثلا اون بخش کوآپش و اینکه پیش بینیایی که خب اون بیزنسمنای سونی کردن که آره این چیزی که شما دارین برای ما میگین، این پروژه که به عنوان دیزگان 2 دارین میگید شما به ما پیشنهاد میکنید نمیتونه درآمد داشته باشه، یعنی اون سودی که ما تو نظرمون نداره و شاید فروش نکنه. و بعد وقتی می به اون چیزی که خیلی به اون نگفتم و اینجا فهمیدیم این که این یارو جان گوین بود، چی بود این کارگردانه که نویسنده بود اون جدا شده بوده، بعد این دیوید راس هم جدا شده بوده، برای من اون تیم جدیدی که رفته بوده طبیعتاً شاید یه چیزی برای سونی گفته بوده که واقعا اصلا چیز جالبی نبوده، شاید حتی خود ما هم بازی می‌کردیم این نابود کردن دیزگانو،
اینا اون روح اون بازی توش نیست. میدونی شاید خیلی از روح اون بازی اون نویسندگی عجیب غریب اون نویسنده اولیه باشه. اوکی پس یه مقدار من میگم برام حل شد این قضیه دیزگان. Also, a large part of it was that Days Gone 1 took like 7 years to make. It was a really tortured game development cycle for I'm sure lots of reasons. I haven't heard too much about what happened there, but yeah, it was called Dead Don't Ride for a long time. آره میگه خب یه بخش دیگه این بوده که دیزگان 7 سال طول کشیده بود. من اینو نمیدونستم که ساخته بشه تا بیاد بیرون. 7 سال، یعنی اندازه همین چیز گوستاو سوشیما. ببین گوستاو سوشیما چه شاهکاری خلق کرد، دیزگان هم شاهکاره به نظر من. به غیر از 5 تا دیالوگ نمیدونم روزهای اولش چقدر باگ داشته. 5 تا دیالوگ این بازی رو فقط باید تغییر میدن که این بازی از اون بود هم به نظر من مشکلش برطرف بشه. مشکلی نیست، آخه اون خیلی چیزای ساده ایه، ولی میگم عجیب میشه کم یه دفعه. یعنی در حد بگم 5% اون شاید بتونه تفاوت ایجاد کنه توی کیفیت این بازی، اون دیالوگا. یعنی بازی عالیه، 7 سال روش کار شده و اون کثافت کاری که وقتی اون بازی اومد، اون آدمای پلیدی که با اهداف دیگه اون بازی رو کوبیدن. Or whatever. I think that was I think that was the name. I think it was there were factions within Sony, and there's some like interesting executive politics where like I think there was one person in Sony who was like really fighting hard for them and protecting them from cancellation over the course of that long project. But یه وقت مثلا پروژه دیزگان وقتی نگاه می‌کنیم فقط چندین بار کم مونده بود کنسل بشه به خاطر طولانی شدنش، و یکی از پرودوسرای سونی بوده که خیلی پافشاری کرده که بمونه و چیز نشه، استاپ نشه. پرودوسرای مختلف داره دیگه، مثلا گفتم مارک سرنی روی دت استرندینگ بوده یا کسای دیگه. I think it's kind of like the classic EA problem that I talk about a little bit in my new book, Press Reset. And Ben, you will think this sounds familiar because like they look at Dead Space 1 and it's profitable, and then Dead Space 2 and it's profitable, and Dead Space 3 and it's profitable, but none of them are growing enough. And there's this دقیقاً میگه مثلا میگه من تو کتاب جدیدم در این رابطه صحبت کردم که چی میشه که اینجوری میشه که با اینکه سود داره. مثلا شما دد اسپیس 1 رو ببینید سود داشته، دد اسپیس 2 سود داشته، دد اسپیس 3 سود داشته، ولی رشد سود نداشته. اون رشد سودی که اونا به عنوان سرمایه‌گذار بخوان ریسک کنن و شماره‌های بعدش بسازن نداشته. چون میدونی سرمایه‌گذار پیش بینی می‌کنه میگه اوکی این رشد سودش خیلی کم بوده، احتمال داره بعدی ضرر کنه و تمام سودی که تو این 3 تا شماره به دست آورده اونا هم بره توی اون گم بشه توی اون پروژه. برای همین مثلا دد اسپیس 4 ساخته نمیشه. expectation thanks to the benevolent forces of capitalism. نه دیگه کپیتالیسم دیگه، سرمایه‌داری. سرمایه‌دارها دنبال رشد پولشون هستن، نه فقط سود پولشون. رشد کنه، رشد زیاد. It has to be exponentially growing every single هی year. رشد کنه. And like I'm sure they looked at Days Gone 2 and said, okay, if we make this, maybe it'll make a profit. Maybe it'll be 10 times more expensive than Days Gone, so maybe it'll be too risky and maybe it won't make a profit. But our projections show that like the profit margins are too slim for this to be worth it. And I'm sure there's all sorts of like آره میگه بخوام وقتی مثلا دیزگان رو بهشون نشون دادن احتمالاً گفتن که آره این احتمالاً خرجش 10 برابر دیزگان 1 میشه و سودی که ما یا سود نمیکنه ضرر میکنیم، یا اگرم سود کنه اون سودی نیست که ما چیز میکنیم. بعد ما به عنوان بیزنسمن به نگاه میکنیم آقا بند استودیوی ما بره روی چیزی کار کنه که سودش 10 برابر بشه تا اینکه دیزگان رو بسازی که اوکی 1000 تا ریسک و برنامه توش وجود داره. میدونی اینا رو ما بهش بر نگاه کنیم از این دیدها هم. crazy calculus going on there. And then the other big part of it is like I don't know, this is all speculation, but I have to wonder how much kind of not animosity but how much tension is there between Naughty Dog and Ben as a result of Ben making a zombie game and Naughty Dog being like, hey, we're the people at Sony who make the big zombie game, and no, they're we take it seriously. Guys, that's a different thing. They wouldn't. That's true. They're not zombies. They say don't call it a zombie game. No, but like I think that they میگه خب یه بخشی هم از این قضیه شاید به خاطر درگیری بوده که نه یه جور رقابت که بین مثلا بند استودیو پیش اومده بود با ناتی داگ سر این که خب آره جفتشون دارن بازی زامبی محور میسازن دیگه، ولی خب زامبی محوری که ناتی داگ داره میسازه کجا، اون چیزی که بند داره میسازه کجا. میگه یعنی شاید به خاطر اینا هم بوده که مدار این جلوگیری کردن، از این گفتن دیگه ولش کن، دیگه بازی نسازیم که بخواد. چون واقعا دیزگان که نگاه می‌کنی یه جورایی لاست اف اس 1 اوپن ورلد دیگه، حالا دور نمیشه گفت. لاست اف اس پارت 2 یه بحثایی توش جدا از داستانش، اتفاقایی توش میفته، یه
ابهتی داره اون اتفاقای تکنیکالی که تو اون میفته، اصلا نمیشه با دیزگان مقایسش کرد. ولی دیزگان رو میشه گفت دیزگان نمونه اوپن ورلد و خیلی خفن‌تر و با گرافیک‌تر نسل جدید لاست آف اس پارت 1. They take their zombie game very seriously, and maybe they look over. But again, that is speculation, so do not take that Reddit. آره میگه خب اینا یه سری پیش بینیایی که من میکنم، خیلی اینجوری نکنید که آره حتما همین بوده به خاطر درگیری بین ناتی داگ، برای که درگیری بین ناتی داگ و بند استودیو از بین بره کلا دیزگان رو استاپ کردن که دیگه دوتا بازی زامبی نباشه، زامبی درجه 1 و ناتی داگ بسازه، تو برو بند استودیو یه چیز دیگه که اصلا ربطی به این نداره، ترکیب نشن اینا با هم دیگه. Do not run away with that one. But I think there's always like a lot of different calculations with all these. There's politics, مسائل مختلف وجود داره، سیاست‌های مختلف وجود داره و کلی چیزای دیگه. I'm sure there's I'm sure they're slightly annoyed at times at Naughty Dog. I'm sure it's not like, oh, Sony banned, but I remember when they had that surprise trailer, I think the second trailer for Last of Us Part 2, and it was a scene in the forest at night and there was no setup of what it was. And I remember watching the chat live and so many people were like, Days Gone? I'm sure Sony was just like, what? آره میگه مثلا وقتی یادمه اون دوره که لاست آف اس پارت 2 که جنگل رو نشون داد شروع شده بود، خیلی هم گفتن Days Gone جدیده و خب اونایی که تو سونی بودن گفتن بابا این چیزه، این لاست آف اس بازی خفن زامبی ماست، بازی جدی زامبی ماست، نه Days Gone که یه بازیه که همه پسند و اینا. میدونی میگه من سونی به این نتیجه آقا بهتره که اصلا دو تا بازی زامبی نداشته باشیم، یه دونه باشه و فقط هم ناتی داگ بسازه. You think this is Days Gone level cinematics? How dare you everybody? So I'm sure it's just small things like that build up over time. آره همه اینا جمع شد روی هم دیگه و باعث شد که دیز گان اصلا تایید برای شروع کار نگیره و خیلی این هم دیگه تموم شد دیگه. حالا بعدش دیگه ادامه داره کلی. خب بچه‌ها اینم از این پادکست طولانی ولی بسیار روشنگر که خیلی حس بهتری پیدا کردم نسبت به اتفاقاتی که افتاده، خیلی چیزا روشن‌تر شد. حالا این روزا دیوید جفی هم داره با همین کارگردانش دیوید راس اون یکی جان گاروین مصاحبه میکنه. اونا هم اگه خودتون دوست داشتین برید نگاه کنید، 4 ساعت صحبت میکنه دیگه، ولی انگلیسیتون خوبه برید نگاه کنید که حالا از دید اونا رو هم ببینید. خیلی حالا نمیشه بگیم اولا هرچی جیشون شرایر میگه اصل مطلب و اینا، ولی میگم هم خودتون نتیجه گیری کنید، نذارید دوتون تاثیرگذار کنه کسی، حتی من. فقط بشنوید و نتیجه گیری نهایی رو خودتون بکنید ببینید چی درست ترین نتیجه گیریه. ولی خب تا اون موقع یادتون نره که لایک و سابسکرایب های شماست که از امیر گیم شو حمایت میکنه که بتونم این کارهای تحلیلی و برنامه‌هایی که به رشد اطلاعات گیمرها توی ایران کمک میکنه انجام بدم. و پس لایک بزنید و سابسکرایب کنید و تا یه چیز دیگه از امیر گیم شو. خدافظ.